سلام و درود خدمت تمامی بینندگان محترم. ما در کانال شوهاز قصد داریم به معرفی شاعران و نویسندگان مطرح بلوچستان بپردازیم. بسم الله الرحمن الرحیم. او نام جهان پروری مهران و پهلکار. الحمد لله رب العالمین. پاک خدا کرده جهانانی جهان. الرحمن الرحیم. رودی نوکن بی تکهندی ایدی بخشوکن تو مهربان. مالک یوم الدین. مزد روز داد دید محشر روز. مالک یوم الدین. مزد روز جهین بهترین واجه خادین. بیجیده و بیکران. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ای خدمتا دست بستگ کمک پیوستار. اهدنا الصراط المستقیم. تشکین راه و رهبن در بریه بکن. صراط الذین انعمت علیهم. آیانی راه که ای مهر بودند گنجوار. غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. آیانی راه این نه به زهر سراتاقیل. ای خشم همه بروزی غضبانی تاخل کرد ولا الضالین. کنه که آیانی راه وفبار تو گمراه تو مرد پرستن شکوندی من گمسار. صدق الله العظیم. صدق دل الله مدنی. صلوات بر محمد و اصحابه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین. آمین. تا که توی دریای دل آج نبید پدی بانوریا گلین تنگهی کرداج نبید. بر زمین منگهانی مردانی بزین دیوانی. در جمعی کار پیشتابی بود تک و تاج و میدان نبید. سید شاه هاشمی. سلام و درود پیش سوغاتتان از جمیع علمای کرام، اساتید بزرگوار، مدیر و مدبران، نیکوکاران، کارآفرینان، صالحان، فعالان مدنی، معلمان، دانشجویان، محصلان، نودربران، کسانسالان، خاتون ماتان و بخاران و سرزمین و سبکان، سنشتبان، مجلس گلپوشان و امیران و پاکان و شکرداران که بیشک خداوند و سرزمین فرشتگان مکین ناظر برای مجارسان حافظ. پشیموش که سرزمین بلوچستان روشک پشیموش آدرس جستنان نشان جستنان بدرموش جاگران مهد بلوچستان استفاده کرده تا مکین مجلس گلپوشان منزل پیروزی شهر شستون سرزمین دلجم و برجمته بود. انجمن ادبی لبشانتیگر آثار سرزمین باز همدل و همراز و همراه یک سرزمین دلجمیل برجمی و شکل نداریم سرزمین و شکل که هر گوشه کنده بلوچستان کرده. من شهر زانان
شر آنان که سرسام جهاندار و جهانگیر، شر آنان که خداوند خالق و مالک جهان و جهانگیره. دیرین کان دل جمان که دستگیرند منی پاک جهاندار، مرسی منی راج دستی گفتد پاک جهاندار، که مرچی پد از صوبان گل منظری بسد منظر مناظران پیروزی من شهر نفیو در منی آثار جمع تاشتد گل افسان سرجان شوده بگید مرچی کرد مئی درگاه مئی دربار ما قسمه های پرت نکن علامت پرت نکن، یا که هر راز هر زبان هر قوم هر ملتی که زندگی من جهان مرسی هر راز زبان قوتی شهر جهان قوتی شهر نویسنده شهرداری نویسه شهر سوار زندگی و نوی دیگرن مرسی داد بگیرن جام بگیرن تاج بالا سر برن هر شقرمز سر راه روان حصار و کسی پوچی بگن پوچ نگن جام بگیرن هوش مصنوعی مرسل کرد زندگی من و تی راجا تی قوم تی دین تی رهبران دینی داشته مولایان داشته مفتیان داشته تی علم تی استادان دانشگاه هر یک و تی زنده بودن تی شهردار تی نویسنده تی اهل قلم روبیران نشر روبیران استاد ماجد صفاتی نشر کتاب بلوچ محمد انور دهواری نشر علم شهر شخصی ترجمه در جمع مبارک باد مرچی روز زندگ باد از جهان زندگ باد از جهان ما درست یکی رو فرزندی با همیتی جام و شلوار سرجم و در جمع برجم و شدی بلوچ بلوچی بلوچستان سرجم آباد حتی در زندگی بازی آزاد آجوب میزران ایمن باشید آمین.